تاج الملوک آیراملو، همسر رضاشاه و مادر محمد رضا پهلوی. زنی با نفوذ در دربار پهلوی اول و دوم بود و تو دوران پادشاهی رضاشاه ملکه اول ایران بود. توی این ویدیو داستان زندگی ملکه تاج الملوک آیراملو رو براتون بازگو میکنیم. پس با ما همراه باشید. قبل از شروع از پایین همین ویدیو عضو کانال ما بشید و با زدن دکمه زنگوله کنارش قبل از همه از ویدیوهای جدیدمون مطلع بشید. نیمتاج یا تاج الملوک دختر میرپنج تیمورخان آیراملو از مهاجران قفقازی بود که تو دوره قاجار به ایران مهاجرت کرده بودند. وقتی تو دوره فتحعلی شاه عهدنامه گلستان بین ایران و روسیه به امضا رسید و 17 شهر ناحیه قفقاز از حاکمیت ایران خارج و به روسیه داده شد، عده‌ای از ایرانی‌ها حاضر نشدن زیر پرچم روسیه زندگی کنند و به همین خاطر به ایران کوچ کردند. خانواده تیمورخان یکی از اونا بود که اوایل توی ارومیه ساکن شدن و بعد به تهران اومدن. تاج الملوک تو سال 1295 خورشیدی به عقد رضاشاه در اومد. عروس تو زمان ازدواج 24 ساله بود و با همسرش حدود 20 سال اختلاف سنی داشت. رضاخان هنوز شاه نشده بود و درجه سرهنگ دومی یا میرپنجی داشت که به خواستگاری نیمتاج خانم رفت. اشرف پهلوی بعدها در مورد ازدواج پدر و مادرش گفته مراسم ازدواج پدر و مادرم به شکل سنتی انجام شده بود و هیچ کدوم از اونا تا قبل از ازدواج با طرف مقابلش صحبت نکرده بود و اولین معاشرتشون بعد از مراسم عقد بود. برخلاف سنت معمول در مورد ازدواج دخترها تو اون زمان، در سنین قبل از 20 سالگی مادرم تو سن 24 سالگی به ازدواج پدرم در اومده بود. بعدها پدرم به شوخی به مادرم میگفت که تو خیلی خوشبخت بودی که تونستی تو سن بالا ازدواج کنی و مادرم سریع جواب میداد که نه تو اشتباه میکنی، من موقع ازدواج فقط 18 سالم بود. تاج الملوک دومین همسر رضاشاه بود. رضاشاه قبل از این با مریم سوادکویی ازدواج کرده بود که در زمان زایمان تو سال 1290 خورشیدی از دنیا رفته بود. رضاخان نیمتاج خانومو به خونه‌ای که تو محله سنگلج اجاره کرده بود برد و ظرف مدت 5 سال صاحب 2 دختر و 2 پسر به اسمهای شمس، محمد رضا، اشرف و علی رضا شدند. بعد از به سلطنت رسیدن رضاشاه تاج الملوک ملکه اول ایران و یک بانوی درباری بود، ولی اجازه دخالت تو مسائل سیاسی رو نداشت و تنها تو امور مالی فعالیت میکرد. میدونیم که رضاشاه اواخر شهریور ماه 1320 بعد از گذشت 3 هفته از اشغال ایران به وسیله نیروهای متفقین کشور رو ترک کرد و به جزیره موریس و بعد هم به ژوهانسبورگ رفت و تو 3مین سال زندگی در تبعید یعنی سال 1323 و در سن 68 سالگی به علت سکته قلبی توی همون شهر ژوهانسبورگ از دنیا رفت. بعد از فوت رضاشاه و به سلطنت رسیدن محمد رضا شاه، تاج الملوک لقب ملکه مادر رو گرفت. تاج الملوک 1 سال بعد از فوت همسرش به عقد غلام حسین صاحب دیوانی در اومد که از نظر سنی از تاج الملوک کوچکتر بود. صاحب دیوانی از مالکان بزرگ فارس بود و به دنبال نمایندگی مجلس بود. اون از نفوذ همسرش استفاده کرد و در دوره نخست وزیری قوام به عنوان نماینده شهر فسا به مجلس راه پیدا کرد. ولی ازدواج اونا دوام زیادی نداشت و کم کم بینشون فاصله افتاد و بعد از گذشت چند سال از هم جدا شدن. گفتیم که تاج الملوک در زمان سلطنت رضاشاه تو امور سیاسی دخالت چندانی نداشت، ولی تو زمان سلطنت پسرش محمد رضا شاه اوضاع جور دیگه ای بود. گفته شده که نفوذ ملکه مادر تو دوران سلطنت پسرش بیشتر شد و بعضی از عزل و نصب‌ها زیر نظر اون انجام میشد. مثلا میگن که انتصاب عبدالحسین هجیر به وزارت دربار از جمله اقدامات ملکه مادر بوده
و یا تو دوره نخست وزیری مصدق ملکه مادر از مخالفین اون بوده و با تعدادی از مخالفین مصدق در مجلس هم در ارتباط بوده و یکی از قطب‌های فشار علیه نخست وزیر به حساب می اومده. شدت این اقدامات به حدی بود که به دستور مصدق ملکه مادر و دخترش اشرف از ایران تبعید شدن و اول به پاریس و از اونجا راهی آمریکا شدن. البته بعد از کودتای 28 مرداد ملکه مادر به ایران برگشت و زندگی جدیدی رو در پیش گرفت و به فعالیت‌های اقتصادی مشغول شد. به دستور محمد رضا شاه کاخی توی روستای مازوپشته در نزدیکی شهر چالوس برای سکونت و استراحت ملکه مادر با نظارت اسدالله علم ساخته شد که به کاخ مادر مشهوره. مادر محمد رضا شاه حدود 1 ماه در سال، به خصوص زمانی که پسرش در کاخ رامسر به سر می برد، توی این کاخ زندگی می کرد. بیمارستان قلب ملکه مادر یا بیمارستان قلب شهید رجایی امروزی در تهران به همت ملکه تاج الملوک بنیان شد. این بیمارستان که همه پزشکان ایرانی بودن، از بهترین و مجهزترین بیمارستان‌های تخصصی توی دنیا به شمار می‌رفت. ملکه مادر تو روستای مردآباد کرج ویلایی ساخت و اسم روستا رو شاه دشت گذاشت که امروزه نامش به ماه دشت تغییر پیدا کرده. این ویلا در حال حاضر ساختمون شهرداری ماه دشته. تاج الملوک 53 سال با اقتدار کامل در دربار پهلوی زندگی کرد و در زمان وقوع انقلاب ملکه مادر که زنی سال خورده بود به همراه دختر بزرگ شمس پهلوی و دامادش مهرداد پهلبد از کشور خارج شد و به آمریکا رفت. در نهایت تاج الملوک 1 سال بعد از درگذشت پسرش محمد رضا شاه در سال 60 بعد از یک دوره طولانی درگیری با سرطان خون توی مکزیک از دنیا رفت. اون تو زمان فوت 86 ساله بود و جسدش به نیویورک منتقل و در اونجا به خاک سپرده شد. مرسی از این که تا این لحظه همراه ما بودید. لطفاً نظراتتون رو پایین همین صفحه با ما به اشتراک بگذارید. راستی اگه هنوز عضو کانال ما نشدید، خوشحال میشیم با عضویتتون از ما و فعالیت هامون حمایت کنید.